یکی از پرتکرارترین سوالایی که همیشه از ما میپرسن اینه که وردپرس کار کنیم یا بریم طراحی وب. این خیلی بستگی داره به نیاز شما. من یه چیزی رو همین اول ویدیو میگم، احتمال داره واچ تایم ویدیو رو بهش به شدت آسیب بزنه و شما اینو بشنوین و دیگه ادامه ویدیو رو نگاه نکنین، ولی بهتون پیشنهاد میدم تا آخر این ویدیو همراه من باشید. چیزی که اول این ویدیو میخوام خدمتتون بگم اینه که اگر 50 میلیون، 100 میلیون، 10 میلیون و تا همون 100 میلیون 150 میلیون تو حسابت داری، برو سمت وردپرس، چون الان برنامه نویسی 0 تا 100 یک اپلیکیشن یا وبسایت خیلی هزینه برداره و فقط ممکنه برای فرانت اندش از شما 100 میلیون 50 میلیون بگیرن و فقط ساخت و طراحی یک وبسایت و اپلیکیشن برنامه نویسی شده ممکنه 50 میلیون تا 200 میلیون برای شما هزینه برداره و اون تازه یک چیز صفریه که از اول شما تازه میخواین شروع کنین روش محصول بذارین، نمیدونم ریپورتاج برین، تبلیغات کنین و برای اون هم باید یه بودجه جدا در نظر بگیرین، چون شما در کل اون روز اولی که سایتو میزنین تازه قدم اولتونه. فکر نکنین هزینه‌هاتون تموم شده، تازه هزینه‌هاتون شروع شده. مورد دوم این که شما خیلی مهمه که نیازتون چیه. یک گارد و یک جوی ایجاد شده که وردپرس برای بچه‌هاست، وردپرس به درد نمیخوره، امکاناتش محدوده و خیلی از این چیزایی که شما شنیدین. ولی واقعیت اینه که اگر شما بخواید یه فروشگاه آنلاین معمولی استاندارد مشخص یا وبسایت شرکتی مشخص بزنین، یه جورایی اشتباه میتونه شاید باشه این که شما برین اصلا برنامه نویسی کنین. مثل این میمونه شما میخواین رانندگی یاد بگیرین، برین از اول یک ماشین رو بسازین، میلگرد بگیرین، نمیدونم تایر بگیرین، موتور رو بگیرین، اینا رو درست کنین. ولی یه موقع هست شما یه نیاز خاص دارین، یه اپلیکیشن خاصی که تا حالا نبوده میخواین طراحی کنین، یه وبسایتی رو میخواین طراحی کنین که امکاناتی داره که تا حالا نبوده و یه امکانات خیلی خاص میخواین، یک CMS خیلی خاص میخواین، یک مدیریت خیلی خاص میخواین و بودجه بالایی دارین و بعد برین سمت برنامه نویسی. سومین مورد اینه که باید به خودتون هم نگاه کنین. مثلا شنیدین میگن آفرود، ماشین آفرود اگه میخوای بگیری، مثلا ماشین کلاسیک میخوای جمع کنی، باید این کاره باشی، باید دست به آچار باشی. توی جریان وبسایت ها هم همینه. شما اگه میخواین برین سمت برنامه نویسی یا وبسایت های برنامه نویسی شده، یه جورایی خودتون هم باید یه حداقل دانشی از برنامه نویسی در حد HTML و CSS و جاوا اسکریپت و اون زبونی که بک‌اند برای شما استفاده شده، حالا PHP، پایتون، ASP.NET، هر چیزی که هست داشته باشین، یا مثلا اون فریم ورکی که برای شما استفاده شده. در نتیجه من سایت برنامه نویسی شده رو به کسایی که صفراً پیشنهاد نمیدم و برای ورود به دنیای وبسایت ها، اینکه شما در کل مدیریت وبسایت، محتوا تولید کردن یه وبسایت، SEO کردنش، بهینه سازیش، اینکه چه فاکتورهای مهمه که شما بتونه وبسایتتون بفروشه، اینا رو میخواین یاد بگیرین، به نظر من بهترین قدم شروع وردپرسه. البته که بهتون بگم الان تو زمینه برنامه نویسی هم اکثرا از قالب استفاده میکنن، یعنی اینکه شما فکر کنین برین الان برنامه نویسی 100% همه چی نقاشی میشه، میتونه این اتفاق بیفته، ولی عموم پروژه ها داره از تمپلیت های آماده استفاده میشه. پس این هم در نظر داشته باشین که احتمالاً شما اگه برای برنامه نویسی مثلا این فروشگاه آنلاین بخواید به شرکت پول بدین، احتمالاً از قالب براتون استفاده میکنه، مخصوصا برای ظاهر وبسایت. و مورد بعدی 70% وبسایت های دنیا CMS وردپرسن. یعنی شما اگه یک سایت وردپرسی داشته باشین، بی نهایت منبع دارین برای اینکه افزونه بخواین دانلود کنین، اطلاعاتی بخواین کسب کنین، بی نهایت کارشناس وجود داره که شما اگه نیاز به کارشناس داشته باشین با راحت ترین حالت و به ارزون ترین شکل ممکنه بتونین یه کارشناس پیدا کنین برای سایتتون. و اینکه مثلا میگن امنیت نداره، SEOش مثلا ممکنه به مشکل بخوره، سرعتش کمه و اینا تا حدودی ممکنه درست باشه، ولی در کل همه اینا اشتباهه و باعث این نمیشه که بگیم اگر سایت وردپرسی موفق نمیشه. سایت های وردپرسی خیلی زیادی هستن که دارن فروشای میلیاردی رو تجربه میکنن و مدیر اون وبسایت زندگیشو با اون سایت تغییر داده. یکیش خود من که اگه برین ویدیو قبلی رو نگاه کنین که اولین ویدیو کانال من بود، 0 تا 100 این موضوع رو توضیح دادم که اصلا چجوری یک وبسایت وردپرسی زندگی من رو تغییر داد. ولی چی شد که بعد 5 6 سال الان خود من دانشجوی پایتونم و دارم پایتون یاد میگیرم، چون در کل ما به یک سقفی میخوریم، چه از نظر امکانات، چه از نظر دیولپ کردن و توسعه، به یه سقفی میخوریم که اونجا نیازه که کد خودمون رو بنویسیم
و اونجا میتونیم بریم سراغ برنامه نویسی. پس تو قدم اول با بودجه کم، با سواد صفر و اینا اصلا بهتون پیشنهاد نمیدم برین سمت برنامه نویسی و برین سمت وردپرس. نکته‌ای هم که هست این که بخوام خیالتون رو راحت کنم، هزاران مهندس خبره و خفن دارن تو دنیا رو وردپرس کار میکنن، لحظه به لحظه آپدیت میشه، هم هستش هم افزونش. از نظر سئو بالاترین استانداردو داره. شما زمانی که یک سایت رو برنامه نویسی میکنین یا میدین که براتون برنامه نویسی کنه، خیلی بستگی داره کیفیت اون سایت به سواد و کاری که اون تیم داره برای شما میکنه. ولی وردپرس شما با همین سواد صفرتون خودتونم برین یاد بگیرین یه سایتی رو بیارین بالا، مثلا افزونه یو سئو رو نصب کنین، یه سئو 100% استاندارد جهانی دارین که میتونین کاملا بهش مطمئن باشین. از نظر امنیت و سرعت، این که میگن امنیت وردپرس پایینه، اتفاقا افزونه‌های امنیتی داره که لحظه به لحظه داره بروز میشه و خودتون میبینین که چند اتک رو داره تو دنیا، چند صد هزار تا اتک رو داره تو روز دفع میکنه. و برای بحث سرعت هم افزونه‌هایی هست مثل راکت وردپرس که اینا رو میریزین و افزونه میتونه سرعت وبسایتتون خیلی کمک کنه. ولی خیلی وقتا نیاز به یک برنامه‌نویس PHP و فرانت و بک اند دارین که بیاد کدهای شما رو، مثلا جاوا اسکریپتاتون رو بهینه کنه تا سرعت وبسایتتون بشه همون پرفورمنس 90 که خیلی‌ها پوزشون میدن بهتون و فکر میکنین باید برنامه‌نویسی کنین تا به اون برسین. پس این هم کاملا غلطه. در کل اگر هم فروشگاه آنلاینتون نیاز داره به یه امکان کوچیکی بهش اضافه بشه که تا حالا نبوده، باز هم شما میتونین با وردپرس جلو برین. فقط کافیه مثلا یک افزونه اختصاصی برای اون قسمت بنویسین. مثلا میخواین محصولاتتون یه فیلد اضافه داشته باشه، یه اینپوت اضافه داشته باشه که مثلا یه تاریخی رو از کار بر بگیره، یه موردی رو از کار بر بگیره که اون توی وردپرس و افزونه‌هاش تا الان پیش بینی نشده. شما خیلی راحت میتونین با سفارش یا خرید یک افزونه اختصاصی یا خودتون بخواید بنویسین این مورد رو داشته باشین. پس دوستان وردپرس قویه، میتونین به رویاهاتون باهاش برسین، میتونین فروش میلیاردی رو باهاش تجربه کنین، میتونین یه سایت امن، سریع، با کیفیت باهاش داشته باشین و خیلی خودتون رو تو دام برنامه نویسا نندازین، چون خب خیلی مهمه برای من برنامه نویس که تو قراره 15 میلیون، 20 میلیون، 30 میلیون بدی یا قراره 200 میلیون بدی. قطعا اگه 200 میلیون بدی به نفع من هست و اگه حس کنم که تمایل داری 200 میلیون رو بدی، منم تو رو هول میدم به سمت برنامه نویسی. ولی وردپرس رو جدی بگیرین و سایت‌های جهانی خیلی خیلی بزرگی روی وردپرس هستن. هر سوالی توی کامنت ها بپرسین جواب میدم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. تا منفی 2 دیگه، خدا نگهدار.